100% همه بچه‌ای که قطعی اصلاح همکاری دارن و با حرکت اصلاحات خواهان خودشون میدونن و بدونن هم برادرایی که تماسشون برقرار است بفهمند که ان شاء الله الرحمن رو چپا میشود و حتما روزی پیروزی این ملت میرسه. و شما بفهمید که شما افرادی هستی که در مبارزه بده. من برادرایی که ایوانن، از وحدتن، از هیسورن، از یعنی که شهری نوان، از ریگرن، از وخشن، از قرغانن، از جلیکولن، الله حفظشون کنه. برادرای قمسنگیرن، از پنجن، یعنی که همه همینو از قبودیانن میبینیم. برادرایی که از یعنی که نورآبادن، از غرمن، یعنی همه اینا برادرای ایسوخت، از چارکوهن، الله حفظشون کنه. بهترین خدمت ها برادرایی که از اسفر هستن، از کامی بادام هستن، از دیوشتیچ هستن، از بابا جان غفورов هستن، از داخل شهر خوجند هستن. همه اینا او قدر افراد نیستن که ما نشناسیم. شو هر یک کار کردگیشون معلوم است و مفهوم است. ان شاء الله که هر روز از عمر این رژیم کم شده است. همه تون میدونه که کی چی کار کردگی، کی چی خدمت داره. یعنی هر کاری که میکنی برای خودت میکنی. فکر نکن کاری که ما کارای را انجام دادنیم در تاجیکستان فعلا از او کارای پیش دیگه نیست. شما بچه‌هایی که من گفته هستم دیگه نام نمیگیرم، تکرار نمیکنم، زنگ بزنید. اگر فریب، حیله و دروغ باشه و در خدمت رحمان باشه، بدونه که خار این دنیا و قیامت نشه. ولی ما باید که کارامون انجام بدیم. لنین یا لنین بدین که زیدی دین جنگ کرد، یعنی که روس را قلبی جگر گردیده خون، از ضمیرش حرف لا آمد برون، لا سلاطین، لا کلیسا، لا اله. یکی وقتی روسا خستن، یعنی که بلشویکا بازیدی ملا و بازیدی پاچا و بازیدی دین جنگ کردن، یعنی روس را قلبی جگر گردیده خون، از ضمیرش حرف لا آمد برون، لا سلاطین، لا کلیسا، لا اله. یعنی نه پاچا و نه کلیسا و نه خدا، یعنی که زیدی همیو. ولی ما هم دین داریم، هم عقیده داریم، هم منهج داریم، هم راهمان حقی. هیچ چیز آدمی که برای لنین کشته میشد چی بود راهش؟ نهایتش چی بود؟ ولی تو برای کی، یعنی که زندگی داری و برای کی باید کارت انجام بدی؟ برای وطنت، برای ملتت، برای دولت آینده. تو کاری که حاضر انجام داده سعی برای چی است؟ به خاطر معین است که برای چی است. ما نه یعنی که در فکری اون چیزی که پول جمع برای کی جمعش میکنم. من برای زنم پول جمع کردنی هم نیستم. من در فکری زندگی امروزم در فکری همین امروزش هم نیستم. باور کنی همین فکر من که چه تاجیکستان بگردم برم، چیکار کنم باید بگردم برم. این طریق کارای دروغاتی دیوانگی نه که 50 کس جمع شه میریم پرواز میکنیم میرم. این طریق گپ دروغ مون نمیزنیم. ما پلان داریم، ما پروژه داریم، کارمون انجام میدیم از همه بخش‌ها. بار دیگر رحمان فهمیگم پروژه پلانی سرنگونی رنگی، یعنی که نپال، رنگی سمالیات قطعی گرفتن، رنگی اشرف غنی، رنگی مثلا قذافی، رنگی حسنی مبارک، رنگی بن علی، رنگی بشار اسد. نه، قضیه کاملا فرق کننده است. با ابو خاطر برادرایی که در درون هستند باید آماده باشن، در تماس ببروید. ولی فکری فریب شیطانی نه. بدون که از تمام چیز میگذرید. تو مردی آماده ای. اگر تو خیانت کردنی باشی، تو خیانت به پدر و مادر میکنی. رحمانوف هیچ کس رحم نکرده است. ترم رنگ پرزراتیو استفاده میکنه میپرده. پس آماده باش. ما دیگه یعنی که رنگ بعضی‌ها نمیگیم که صبر کنی یک میشه. ما دیگه صبر نداریم. حرکت اصلاحات خان حرکتی است که ما یگان کاری غیر قانونی نمیکنیم. کارمون قانونی، ثبت عمل کردن طبق تمام معیارها و مقررات. ما نه آدم کشیم، ما نه یگان غلط میکنیم. میدونیم که چیکار کنیم. میدونیم حکومت رحمانوف چگونه فلج شود. فقط در تماس باشه. مردکی در سینت میزنی که من مردکم، من برای وطنم آمادم، ولی فریب کردی. بدون که خار این دنیا و قیامت میشه. فریب نیستم. نه من خودم فریب میکنم، نه تو شخصی که برای وطنت خدمت کنی فکری فریب کردن نباش. اگر مردکی، زنکی که فکر داری که من میتونم خدمت کرده، در گروه ما الحمدلله زنهای زیاد داریم ما که در درون کارشون انجام داده هستند.
هر یک خواهر داریم که بهترین خدمت ها رو انجام داده هستند. الله حفظشون کنه. هر روزه کاری که انجام میتین گروه های زنانمون از گروه های مردانمون فعالترن. فکر نکنید که ما به زن نیاز نداریم و هیچ نفر شما فکر نکنید که در فکر یگان نفر شما نیستیم. الله شاهد است در فکر هر یک قدمت هستم. خطاب دیگری من به تمام برادرانی که فکر میکردن چیکار کردیم. ما بسیاری از کارامون آماده هست، بسیاری از کارامون، نه شاهینش، نه کدامش، نه وکیدش، یگان چیز رحمان فایده نمیکنه. این الحمدلله در همین گپ زدگیم دو برادر که 2 سال بود گم بودن و برای که در پروسس صبرالگین فکر میکردن، ولی اصلاح کارش انجام داد. اصلاح کاری که باید انجام میداد، یعنی که انجام داد در داخل، و کاری که باید انجام تیم صفوف باید تکمیل و پر باشه. رحمانوف یعنی چرخ و فلک میشه و که ان شاء الله که یگان چیز سرش نمیشه دیگه اورا، نه سپیس نازش، نه امانش، نه صبرش، نه شاهینش، نه یعنی که سبزی و دستاش، یگان کسش فایدهش نداره. فقط چند مردکای نه برادرای که از زنگ نوشته هستن ما هستیم، ما انتظار بدیم، ما کارامون در داخل انجام داده بودیم و تکمیل شده استند و برای تکمیل کامل شدن کار فکر نکنید که رستم میشه و فکر نکنید خب اگر اون چیزی که ما میتونیم انجام داده انجامش میتیم، اونش دیگه یعنی که به الله وابسته است. نتیجه در دست الله است که الله ما را چگونه موفق میکنه. ولی ان شاء الله که کلید پیروزی در دست ماست. ان شاء الله کلید پیروزی وطن و سجده شکر ان شاء الله در خاک وطن میکنیم و نماز فتح ان شاء الله در مسجد قطر همه این ملت یک جای انجام میتید و نماز میخونیم. ما با طفلیمون در مسجد نمیدرویم رنگ رحمانوف، ما میدرویم لتدخلون المسجد الحرام ان شاء الله امینین. ما اكد سرامون نمیتوشیم، موی سرامون موندگی خطی، محلقین رؤوس نمیدرویم، با انا همی خیل میدرویم ان شاء الله فتح و پیروزی نزدیک است و ان شاء الله کلید پیروزی در دست ما و شماست. اگر کمر همت بندیم، اگر کار بخواهیم برای وطن انجام دهیم، ما کار دهشت افکن نیستیم، ما یگان کار غلط نمیکنیم. اون چیزی که این ملت حق حلال خودش باید طلب کنه، اون حق حلال خودمون طلب میکنیم. پس انتظار و منتظر زیاد نباید باشه دیگه. خودتون آشکار کنید منظور با ما و همون عهدایی که پیش داشتیم برادرایی که در داخل هستند. البته اینها تمام راه و اصول استفاده برده هستند، یعنی یک رئیس جماعت موندن، معاون رئیس جماعت، تنظیم موندن، اوچاسکوی موندن، یعنی که پول جمع کنکو، همه اینو هدفشون چی است؟ هدفشون برای خبر کردن او در خونه ایکیه دوجه. شما ایورا یعنی که فکر نکنید که یعنی که ما در فکر این کارهای رحمانوف نیستیم. شما کارهای ملیسا میکنه، فکر نکنید که شما یعنی که غافل ما از اون کارهای جنایتی شما انجام میدید. حالا هم وقت است، حالا هم فرصتی طلایی داریم و هیچ چیز گمشدگی نیست. رحمانوف حتما شکست میخوره. رحمانوف شکست میخوره. ما دیگه یعنی که صبری که در مقابل کار انجام دادن باشه ما آماده به صبریم، ولی صبری که خواب کنیم بگیم یعنی که اذهب انت فقط و نحن ها هنا قاعدون، ما از اون مردم نیستیم. ما بیزاریم از اون مردمی که میگه تو برای قطع خدا جنگ ما همجا میشینیم. ما اون خیلی مردم نیاز نداریم. میرسد مردی که زنجیر غلامان بشکنه. ان شاء الله تو خودت فکر کن که انا همون مردی هستی، تو خودت فکر کن انا همون زنی ملت هستی که الله توسط تو زنجیر غلامی را از یعنی که گردن این ملت میشکنه و ان شاء الله او روز خیلی نزدیک است و اون روز نزدیک است. چنانه که رسول اکرم میزد یعنی که در خندق زوبیل برای شکستن خندق گفتن، میگفت فتحت الکسرا، کسرا فتح شد یعنی که سقوط کرد. فتح کسرا را مژده داد، امپراتورها را فتحش مژده داد. ما امپراتور نه، ما رحمانوف ولد زینایی که مردم غلام کرده است مژده میدهیم، چون که والعاقبت للمتقین میگه الله، نهایت از متقین است. و تو تقوا را در خودت جایگزین کن و تو بدان که خداوند توسط تو کار میتوند انجام داده که هیچ مرد قبل از تو نکرده بودش. تو خودت انعمو خیل جوان بدان، تو خودت انعمو خیل زن بدان، انعمو خیل شیرزن بدان که میتونم من در مقابل این رحمانوفی پلیدی که خداوند چه یک سجده نکرده است،
یک شخصی که فقط عالم و ملا و مسلمان کشته است، در مقابل این دیکتاتور من میتونم ایستادن. مرگ در مقابل این شجاعت و پیروز شدن است. من در مقابل رحمانوف کشتشم والله بزرگترین شرف است. من در مقابل رحمانوف زندانیشم، اون مردانگی است. خوشا به حال اون زندانیانی که در مقابل رحمانوف حق گفتند و زندانی شدند. خوشا به حال اون زندانیانی که در زندانهای منحوس این پلید رژیم قرار دارند و در بدترین وضعیت قرار دارند و اونها میخواهند که من و تو آزاد باشیم. اونها سخن نگفتند که خداوند شما ناراضی بسازد. اتقتلون الرجل الذی یقول ربی الله، آیا شما میکشید مردی را که میگه پروردگار من الله است؟ کجا هست مردانگی و تینتی شما؟ پس استواریت از دست نده. فرار کردن دیگر بس از کشور. باید ما با وطن هر چی تیزتر نزدیک شیم و کاری که میتونیم در مقابل این رژیم منحوس انجام بدیم، اون چیزی که حق مسلم حلال ماست باید ما انجام بدیم. دیگر صبر با یعنی که مؤسسه های حقوقی این من تر نجات نمیتید. توصیه ملل متحد رحمانوف زدگی دیده که یک یعنی که احمق برامد سگ گپ گوش نمیکنه، برای گپ زیست است. شما رحمانوف فکر نکنه که یگان آدم او ظالم قاتل آدم کشای یعنی که همه جنایت میکنه، ولی بدون که او از ترسش این کار میکنه. رحمانوف از ترسش آدم میکشه، رحمانوف از ترسش زندان میکنه، رحمانوف از ترسش یعنی که مردم به بدبختی آورده است. انا همون ترسش هست که جای ضعف رحمانوف است. پس انا همون جای ضعف رحمانوف الحمدلله که تا جای پیدا کردیم، تا جای پیدا کردیم و اون روز رسید اونانی که اول بدند بعد راه دیدن مسیر طولانی است یک طرف شدن بدانند و آگاه باشند که یعنی که افرادی که ثابت و مستقیم و استوار هستند ان شاء الله اگر در این دنیا وا نخوردیم در آخرت وا میخوریم. ولی ان شاء الله من یک به یک با همونها هم وا میخوریم در دوشنبه. ان شاء الله در دوشنبه وا میخوریم با هر یک کدام شما. و اون روز که من ترسیدم، من وعده کردن، من ترساندن، من او دیگه بخشیده شدنی نیستی تو بایی کن. در خدمت رحمانوف بودی و دیگر باید بدانی که برای آینده مبارزه باید کار انجام بدیم. صبر تمام دیگه بس ای صبر کردن. دیگه از اندازه زیاد صبر خواری و ذلت برای این ملت ای. صبر بیشتر از این به عزتی برای زن و دختر تای. صبر بیشتر از این خواری و ذلت پدر و مادر تای. صبر بیشتر از این بدبختترین حالتهای ما را در داخل در خارج به وقوع آوردن است. پس باید کار این ملت انجام بدهد و برای یک بنیان مرصوص کار انجام بدیم تا اینکه یک بنیان مرصوص باشیم که فتیة آمنوا بربهم و زدناهم هدی. هیچ وقت فراموش نکنید که اگر افراد در یک عقیده باشند و هدف و فکرشان اعلای کلمت الله باشد، در ضمیر و در طینت هر یک انسان جایگزین باشد و برای وطن و دولت و ملتش کار بخواهد خدمت کند تا نام تاجیکستان وقتی به پیش میگوی بدانه که وطنی من، زن و مادر و پدر من در وطنم است که دولت من در فکر اونها هست. نه اینکه دولت ظلم میکنه پدر و مادر، زن و فرزند من تا اینکه من کار کنم و اونهایی که اسیر هستند در وطن اونها زندگانی کنند. پدر و مادری تو اسیر نیست، زن و دختری تو کنیزک غلام رحمان و عائله اون نیست. پس آماده برای انجام کار برای وطنت باش. هیچ وقت فکر نکن که یعنی که تو مغلوبی. ای مظلوم لانصرنک ولو بعد حین. ای مظلوم من ترا کمکت میکنم، پیروزت میکنم اگر برای گذشتن چند وقتی باشد. ما و تو پیروزیم، یا شهادت یا پیروزی، دیگر راهی دیگر نداریم. صبر بس، صبر رفت از بین. باید کار انجام بدیم. شعار دادن، گپ زدن، در عمل گذاشتن در کار، در عمل کردن در کار. دیگه صبر بس. خوب، خدا کند که الله سبحانه و تعالی صدای ما را به گوش مردم و ملتی مظلوم و مبارزان جان برکف برساند و آنچه از قلب گفتیم در قلبها داخل شود و کار برای این ملت انجام دهیم. ما در فکری آن هستیم که کار برای وطنمان انجام دهیم. دیگر چیز برای گفتن و برای کردن
آنچه گفتیم خیلی گپ گفتیم، همه جنایات رحمانوف گفتیم، هیچ چیز از جنایات رحمانوف نماند دیگه. تمام حکومتش، تمام عائله رحمانوف آنچه که لازم بود براش گفتیم، برای ملت فهماندیم. دیگه چیزی نمانده است باقی، هیچ چیز باقی نمانده است برای گفتن. بیماربازش هم گفتیم، یعنی که دزدش هم گفتیم، همه‌ش گفتیم، بزش هم گفتیم، دزدش هم گفتیم، بیماربازش هم گفتیم، همه‌ش گفتیم. فقط تنها وعی و فهمی سیاسی لازم است و بدان که باید تو کار کنی که وطنت، زن و فرزند، مادر و پدرت آزاد باشد. برای آزادی اونها کار انجام بده و کار باید ما و تو انجام بدیم. پس وقتی دیدی که تو مردی میتونی کار انجام داده، پس بگو راهی من راهی هست که با اصلاحات خواهان باید اصلاح بکنیم. وطن مونه اصلاحات وارد کنیم، تغییرات، رفرم بکنیم، رفرم کلی حکومت. و بعد از اون میبینیم که انشاءالله چی گپ میشه. خوب بیننده عزیز و گرامی، به برقی تا که ادامه پیدا میکند تا روزی که رحمانوف هست و ادامه میکند. یعنی میتوند که 15 آواز شما با 92 و 93 کنه، یا میتوند که یعنی 8 9 کنه. پس اونش دیگه در اختیار شماست. آنچه که امکانی انجام دادن دارید در نظرسنجی نظرهای خودتان بگذارید و این امکانی کار میتید که تو آینده آزاد شوی، تو آینده در روسیه چورکا و چما نباشی، تو آینده فرزندیت، یعنی که خودت، دامادت، نزدیک دخترت در روسیه تجاوز نشود و تأخیر نشود در دیگر دولت‌های دیگر، یعنی که تحقیر شده نباشد. هیچ وقت باید به این شکلی که شما ادامه داده استودید و این خاموشی قطعی دیگر ما نمیتونیم آینده نیکی را در خودمون یعنی که ببینیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، تا اینجا رسیدیم به نهایت برنامه. ان شاء الله که خداوند ما و شما را با آن یعنی روزهای نیکی که در نظر داریم و الله سبحانه و تعالی ما را به رسیدن برای تحقق آن چیزی که میخواهیم باید انجام دهیم. راه مبارزه میدان فراخ است و هر کس با هر راهی میتواند کارش انجام دهد. تو قلم داری میتونی نوشته چیز مرحمت در تیم رسانه باش، تو میتونی خدمتی پولی مالی کنی مرحمت بکن و تو نتیجهش هم ببینی. خودت امکان نداره که نتیجهش نبینی و تو امکان مبارزه جانی داری، پس برای ما تو هم لازمی. پس تو امکان مبارزه تخابر و معلومات رساندن داری، برای ما تو از همه مهمتری. تو میتونی کار کنی که برای نجات این ملت، پس مرحمت. ولی فکر نکن که فریب میکنی و با رحمانوف یعنی که یگان کار میکنی تو یگان زبان میگیری. زبانی تو خاری تو است. رتبه تو در یعنی که خدمت کردن در رژیم رحمانوف این خاری و ذلتی تو است. یا مدالک در پیشت کشل میکنن برای فروختن برادرای تاجیک، برای برادرانی که میخواهند تو آزاد باشی. تو بدون که اون یک مدال هست که یعنی که عنوانی منافقت و عنوانی رزیلی و پلیدی تا گرفته از یک شخص رزیل برای تو یک مدال دادن. تو فکر که شیطان برای تو یعنی که یک مدالت بتی بگه تو بهترین کار شیطانی کردی، یا اینکه در راه دین تو، الله تو، در راه آن چیزی که امکان انجام دادن کار است تو کار باید انجام بدی. و اما خاطر هیچ وقت فکر نکن که تو به همین شکل یعنی که میمونی. الله سبحانه و تعالی ما و شما را عبث به فایده نآفریده است. حرکت در خدمت شماست و ما آنچه که میتونیم در یعنی که برای انجام کار آماده هستیم. ما دیگر با افرادی که کارهای میتونن انجام دهند در خدمتتون هستیم. نه اینکه ما وقت نداریم، ما وقتمون رو برای شما میتراشیم تا اینکه در خدمتتون باشیم، نه اینکه شما در خدمت ما باشید. ما در خدمت شماییم. پس چی است؟ هدف و مراد و مقصود یک است: نجات و آزادی ملت وطن از چنگال یک ظالم چون رحمانوفی پلید و منحوسی ما در به خطا رفته. یعنی جان فدایی ما و تو هدف چی است؟ نجات ملت است. ما برای یعنی که چیزی اینجا نآمدیم. هر کاری که شما انجام میتید اینها و منفعتی یعنی که عائله خود شماست. شما برای من یکون کار نکنی، شما برای عائله خطاب کن، تو برای زن و فرزند خطاب کن. خیلی میره زحمت میکشی، کار میکنی، در روسیه در بدترین وضعیت قرار داری، ولی رحمان و بوشای که دزدش
همه سویتت میدزده، همه نرخ ارد روغنت میدزده، همه گوشتت میدزده، همه تمامی در راه میره پول میگیرد، نه روشنی بچت همه برات کنتوز یک کرده آورده است. تمامی راحتی ملت استثمار داره، تو را استثمار داره. من زندگیم تنجه، ولی من در فکر شما، ما در فکر شماییم. آنچه که میخوایم انجام تیم این ملت آزاد شود. پس برای آزادی کمر همت بند، پس برای آزاد شدن نزدیکات کار بکن تا اینکه کسی قبل از نکرده باشد. نام تا در تاریخ این ملت بنویس. مرد همون مردی است که نامش در تاریخ ملتش مینویسه. وقتی که تو بخوای که نام تا در تاریخ این ملتت بنویسی، پس باید جان فدایی کنی، پس باید کفن تا در سرت پوشی تا اینکه نام تا وقتی نام تا در تاریخ ملتت نوشتی، پس تمام نسل آینده این ملت در حق تو تا روز قیامت دعا میکنه. انا این از خدمت یک مردی که میتوند، یک زنی که میتوند کار انجام دهد، یک خواهری که میتوند کار انجام دهد برای نجات وطن و ملتش. پس نوشتن نام در تاریخ این کار عادی نیست. تو میتونی نام تا به احمقی بنویسی، تو میتونی با کمیکی بنویسی، تو میتونی رنگ موگام با ور دیوانگی کرده تا کی کجلا در سرت موندگی بنویسی، تو میتونی یگان رولی که بنویسی که با احمقی، ولی تو با شجاعت، مردانگی و متانت و استواری میتونی کار انجام بدی که ملت و مردم و آن افرادی که بعد از تو زندگی میکنن در حق تو دعا میکنن و در قبر برای تو نور هست و در قبر برای تو نجات است. و آن چیزی که میلیاردها انسان آرزوی نجات و قبری پر از یعنی گلهای جنت انتظار دارد که داشته باشد، ولی قبر او یا قبر مقرری، یا اینکه باغ از باغهای جنت، یا اینکه گودال از گودالهای جهنم است. ولی تو امروز در دست توست، تو میتونی کار انجام بدی با خواندن نمازت، با عبادتت، با روزه گیریت، با صدقت، با مبارزه بردن، با گفتن سخن حق، با نوشتن، با انتشار سخن حق، هر کاری که انجام داده میتونی برای وطن و ملتت، پس امروز در اختیار توست، ولی فردا در اختیارت نیست. نمیدونی که فردا چی میرسه به سرت. این یعنی که زندگانی موت عبارت از چند روز هاست. وقتی یک روزش گذشت عمر تو کم شد. نفس هر دم سی قصر عمر خشته میکند بدیل، پی تعمیر این ویرانه معمار چنین باید. نفس هر وقتی که انسان یه نفس میکشه یک خشت عمرش کم میکنه، به خاطری که این خشت کندگی را در یک جای دیگر برای بنیاد کنی، یعنی که پس تو باید کار انجام بدی. الموت یأتی بغتة والقبر صندوق العمل. مرگ نابهنگام میرسد، ولی قبر صندوق عمل است. چیکار کردی؟ میتونستی کاری کرده، بله یگان کار کردی نه، ترسیدی میگه رحمانو برای رحمانو ترس یگان کار نکردی نه. چرا؟ چون که میکشت. مرگ در دست من بود، خب چطور تو ترسیدی رحمانو؟ اصلا ایش نمیفهمی. انا این است پاسخ شخصی که نمیتواند کاری برای ملت و وطن و مردمش انجام بده. غلط نیستی، که در راهی غلط نیستی. بفهم که راهی که رحمانوف است و پیروای او است، اون راه غلط و اون راه هست که نهایتش وای است، چی در دنیا و چی در آخرت. پیروای رحمانوف در همین دنیا با وای این ملت گرفتار می شوند، ولی پیروان راه حق، اونانی که در زندان ها هستند، اونها حق این ملت، قهرمانان این ملت هم که در زندان های رحمانوف قرار دارند. پس نترس از رحمانوف. رحمانوف کسی نیست که جان من را بگیره و اگر گرفتش ما آخرت او را خراب میکنیم. من تو که جان منو گرفت، الله داریم و روزی هست که بازخواست میکنه و امکان ندارد که ما و شما را الله عبث و بیهوده آفریده باشد. پس وقتی ما به عبث و بیهوده آفریده شدگی نیستیم، پس بدون که حشر میشه، قبر وجود دارد، آخرت وجود دارد. ترس چیزی است که عقل را یعنی که خاموش میکنه و از امنیت، از شاریخ رحمانوف، از رمضان رحیمزاده و از اس پلید میترسی. ولی وقتی که تو گفتی که نه ای الله، من تنها از تو میترسم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، هر روز در نمازت میخونی ای الله ایاک نعبد و ایاک نستعین، من از تو یعنی که تو را عبادت میکنم و از تو طلب کمک میکنم، نه از کسی، نه از مخلوق، نه از انسان. ایاک نعبد و ایاک نستعین. این همینه. وقتی که هر کسی بفهمه، پس بدونه که یعنی که اون مفلح و نجات یافته است.
ایاک نعبد و ایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقیم، هدایت کن من به راه راست. آیا راه رحمان راست است؟ اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم. الله اکبر. هر روز نمازت میخونی صراط الذین انعمت علیهم، صراطی که آنانی که بر آنها نعمت داده، راهی که بر آنها. آیا رحمانوف نعمت داده است؟ آیا رحمانوف از افراد منعم در نزد الله است یا اینکه از افراد غارت کرده از نعمتهای الله است؟ که ما بندگان خداییم و الله بندش دوست می‌دارد. آنچه که پدر و مادر ما را دوست می‌دارد فرزندش بدانه که الله ما را از مادرمون از پدرمون بیشتر دوست می‌دارد. پس خداوند ظلام للعبید نیست، بنده‌اش کننده نیست. هر ظالمی که می‌خواهد ظلم کند پس اون از افراد منعم ندانید، اونها افراد سارق نعمت‌های منعمینند. صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. سبحان الله. هر روز در نمازت میخوانی غیر المغضوب علیهم. والله قسم رحمان مغضوب علیهم، والله قسم رحمان مغضوب علیهم است، نه آنانی که غضب کرده ای بر آنها را در گمراهی انداخته ای. مغضوب علیهم ولا الضالین. رحمان منعم نیست، رحمان غارت و سارق نعمت های خلق خدا هست. پس تو هیچ وقت رحمان نعمت با خدا دادگان ستیزه مکن. خدا فکر نکن که شخصی که پول ندارد، منصب ندارد، جاه ندارد الله برای او را نداده است. الله برای او جای و باششگاه داده است که هزاران بار از اون کشک و نعمت هایی که رحمان و من تبعی ظالم و تلید و کثیف اون دارد برای اون نعمت الله داده است که برای هیچ ظالم نداده است. قبر آباد، نامی پایدار، آخرت آباد دارد. اما پیروان رحمانوف نه دنیای آباد دارند. اون دنیا، اون پول و مالی که با غارت گرفتند و از مردم گرفتند، اونها نعمت برای اونها نیست، اونها نقمتند، اونها عذابند برای اون ملیسه و امنیتیه که با ظلم از مردم پول میکنند و اونها را زندانی میکنند. بچه های 2004 5 3 2 1 در زندان های خوجند و در زندان کرپیشنی و در سیزا قرار دارند و انتظار حکمشان هست. حکم آنها چی است؟ به خاطر چی؟ به کدام گناه؟ و آن گناهی که ای یقول ربی الله، گفته است که خداوند من الله است، رحمان و خدای من نیست. برای همون خاطر تو فکر میکنی که رحمان و اهل نعمت است؟ والله نه، ثم والله نه. رحمان و اهل عذاب و اهل شقا و اهل بغا و اهل یعنی که سارق قاطع الطریق است که این ملت به بدترین وجه آورده است قرار داده است. پس تو پیروی این ظالم و این قاتل و این سفاک نباش. شخصی که چه پیروی پیشوا میدانه بدانه که او پیروی عزازیل و پیروی شیطان است. این گپی من نیست، این گپی است که هر روز در نمازت میخونی صراط الذین انعمت علیهم، صراط الذین انعمت علیهم، راهی که بر آنها نعمت داده ای، غیر المغضوب علیهم. آیا تو رحمانو از غیر مغضوب خارج کردی؟ هرگیز رحمانو از غضب الله خارج شده نیست. بزم اون نعمت و بزم اون کوشک ها و بزم اون یعنی که قدرت و ملیسه که داره، هرگیز او از اهل منعم نیست، اون مغضوب علیهم است. مغضوب علیهم، پس پیروی کردن از اون مغضوب علیهم عاقبت دنیای خراب و قبر خراب و آخرت خراب است. پس هرگز خودت پیروی چون این شیطان ندان. هر چی میتونی باید از این خودت دور بگیری تا اینکه ولا ترکنوا الی الذین ظلموا انفسهم. هیچ وقت خودت فکر نکن بر اون افرادی که یعنی که ظلم کردن نفساشون. رحمان واقعا ظلم کرد، نفسش، ملتش، مردمش، خاندانش در این دنیا با اون نعمت‌های برای اونها داد، در معرض اولین خطری ملی و مردمی قرار داد. پس تو خودت پیروی این شیطان ندان هیچ وقت تا اینکه غیر المغضوب علیهم ولا الضالین داخل نشه. اون سوره که در نمازت میخوانی هر روز فاتحه، پس بدون که با معنای اون فکر کن اگر تو مسلمانی واقعی باشی.
در غیر این صورت راه گم کرده ای، راه گم کرده ای که یافتن اون به آسانی امکان ندارد. هرگز و هرگز. هر کس رحمان دوست داشت، المرء مع من احبه، انسان با شخصی است که او را دوست می‌دارد. محشور میشه روز قیامت با اون شخصی که او را دوست می‌داری. دوست داشتن، آیا تو دوست می‌داری که با رحمان خبیث و پلید و کثیف و مادر به خطا رفته ای ولا زنا محشور شه روز قیامت؟ نه، هرگز نمی‌خواهی. هیچ کس نمی‌خواد. نه. پس تو با کدام عقل می‌خواهی که پیرو یک شیطان باشی؟ پیروی یک ولد زینای به ایمانی که پدرش نامعلوم است از یک فرزند لقیط پیروی کنی بود، تو پیروی چنین کثیف باشی؟ 24 ساعت پیان میگرد لعنت کرده الله. تو آیا پیروی چنین پیشو میدانسته؟ حاشا لله. تو تاجیکی، تو مسلمان زاده ای، تو پدر و مادر مسلمان داری، تو اصل نسبت معین است، تو پیروی یک لقیط، یک فرزند لقیط میخوای باشی؟ حاشا لله. و همون خاطر خدا کند که این ملت بتواند فهمیده آن چیزی که از اعماق دلهای ما میبراید، و اگر سخن از اعماق دل براید هیچ وقت امکان ندارد که در دل شخص سامع و شنونده ندراید، ولی اگر سخن از لابلای گپ و سخن پردازی باشد در هیچ گوش نمیدراید و هیچ قلب او را نمیتواند بشنود. وقتی فهمیدی که سخن از اعماق قلب میبراید، در اعماق قلب تو وارد میشود. الله سبحانه و تعالی ملت منو بفهمان. ای الله این ملت مظلوم منو بفهمان. ای الله این ملت مظلوم منو بفهمان، تا اینکه راهی که انتخاب کردند و خودشون پیروی این پیشوای دجال میگویند از این گمراه نجاتشون بده. ای الله حمیت و شجاعت بر فرزند این ملت عنایت کن. خدایا از دامان مادر این ملت فرزندان شجاع و جسور که نه اون با اونها جمشود و روشن نگویند عنایت بده. ای الله فرزندان جسور این ملت در مقابل رحمان و فی منحوس و مانند بنیان مرصوص و مانند فتیتون آمنوا بربهم بسیج بگردان. ای الله در نهایت آن روزگار این ظالم قرار داشته باشد که شبش و مانندی بدترین حالت ظلمات و تاریکی باشد. ای الله این پیرمرد 73 ساله که پایش لب بر مغاک آتش است، الله جان او را بیستان یا او را در دست این ملت بده، تا اینکه جزایش را قبل از اون که ملک الموت برای او میفرستی الله جزایش را از این ملت بگیرد. ای خدا رحمان را به چنگال این ملت بده. ای الله سپاه و ارتش و هواپیمای 92 میلیونش کار نکن که اون نجات بیابد. ای الله مفر رحمان به سوی توست و ما نیز بندگان تو هستیم. ای الله ما را بر علیه این ظالم پیروز گردان. ای الله اگر ما بندگان صادق تو باشیم پیروزی را برای ما عنایت کن. ای الله شب را شب نگفته، روز را روز نگفته برای این ملت گپ میزنیم، سخن میگوییم، میفهمونیم. ای الله آنچه میگوییم در قلب این ملت عنایت کن تا اینکه درآید در گوشهایشان. ای الله حب دنیا و حب منصب و حب آنچه که افتخار در دنیا برایشان فکر میکنند از دل این ملت بگیر و تنها حب تو و حب رسیدن به افتخار و عظمتی که در نزد تو قدر دارد خدایا برای این ملت عنایت کن. خدایا در لبی طفل این ملت کلمه شهادت را همیشه تلقین و ملقن بگردان. خدایا پیرمردان ما را با کلمه شهادت از دنیا بمیران. خدایا زندانیان ما که از دست این صفاک در بدترین وضعیت قرار دارند، ای الله آنها را از این گودالهای رحمانوف نجات بده. ای الله خانه رحمانوف و عزیز ما و این ظالمان را غم خانه بگردان. ای الله یک جوانی که میتواند در مقابل این ظالم بایستد خدایا پای او را ثابت قدم و استوار بگردان. ای الله هر کسی که ذلت و خواری این ملت را میخواهد در چشمان این ملت سیاه شده و رسوا او را برای این ملت بنمایان. هر کسی فریب میخواهد بکند، هر کسی میخواهد سوء استفاده از این ملت مظلوم میکند، خدایا خداوند کریم که در این روز جمعه قرار داریم
الله خوار و ذلیل و رسوا بگردان. هر کسی که به خاطر منفعت دنیا میخواهد کار کند و کسی را به هلاکت می اندازد و کسی را میخواهد که اون را دچار مشکل کند، خدایا چهره سیاه او را در نظر مردم نمایان بگردان. ای الله عزت و شرف گم گشته ما را برای ما بار دیگر باز بگردان. خدایا از دامان مادر این ملت بخاری و مسلم و بزرگترین علمای این ملت که 22,000 عالم این ملت برای این دینت تقدیم نموده است، بار دیگر از این دامان این مادر ملت برای امت اسلام تقدیم نما و تو به این قادر و توانایی. خدایا هر دعای برایت کردیم اجابت نموده ای. این دعای این دنیوی ماست تا اینکه عزت ملت هم را با چشمان سر هر یک نفر ما ببینیم و اون خانه های ظالمانی که و سکنتم فی مساکن الذین ظلموا انفسهم، خدایا اون را بر سر این ظالمان واژگون بگردان که دیگر کسی یارای تحقیر این ملت و مردم را نداشته باشد. هر کسی میخواهد حقیریت این ملت را ببیند، خدایا با پیش پای این ملت او را بیانداز تا اینکه به حالش مرغان هوا بگیرند. تو به این قادر و توانایی. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.